سلام، درس سی کاله. بریم سراغ صحبت در رابطه با رنگ ها. Today you're going to expand your vocabulary by learning various collocations about colors. خب میخوایم دایره لغاتمون رو ببریم بالاتر با یاد گرفتن کلمات مرتبط با رنگ. You can describe a color as light or dark. روشن یا تیره. Light or dark میشه این شکلی یک رنگ رو توصیف کرد. For example, someone can have light brown قهوه‌ای روشن or dark brown قهوه‌ای تیره hair موی قهوه‌ای روشن داشته باشه یا قهوه‌ای روشن یا قهوه‌ای تیره داشته باشه. If a color is very intense, you can describe it as bright. Intense یعنی اگه شدت اون رنگ زیاد باشه میتونیم بگیم یه رنگ روشنی هست. For example, a bright red apple یک سیب قرمز در واقع چجوری بهش بگیم اینو ترجمه کنیم خیلی حالا تو ذهنم نمیاد واقعا الان کلمه فارسی مناسب براش تو ذهنم نمیاد خیلی پررنگ یا یه همچین حالتی. If the color is not very intense you can describe it as pale. pale معمولا اگه به آدم بگیم مثلا آدم اونی که رنگش پریده، ولی در مورد رنگ وقتی میگیم یعنی اینکه اون رنگ کم رنگه در واقع. For example, a pale green dress یه لباس سبز کم رنگ، سبزی که خیلی شدید نیست، شدت نداره. When describing colors in general, you can talk about bold colors or vivid colors which are very intense. برای اون پررنگ ها میتونیم بگیم bold یا vivid colors و یا pastel colors که این هم اشاره به رنگ های روشن و یا کم رنگ داره. پس مخالف این یکی ها هست. We can use other words to describe specific shades of a color. پس میتونیم شید یا در واقع یک طبقه بندی از رنگ ها، طیفی از رنگ ها رو هم بیان کنیم با این کالوکیشن ها. الان به اینجا بهشون میرسیم. These words are usually a typical object with that particular color. یعنی معمولا به یک چیزی که اون رنگ رو داره اطلاق میکنیم. For example, sky blue که میشه آبی آسمانی is a light shade of blue like the color of the sky. Here are some of the most common collocations. خب اینا یه سری رنگن که امیدوارم شما ببینید. برای من که خیلی هاشون فرق نمیکنه، من واقعا تشخیص نمیدم و بعضیشون مثلا نمیدونم چه رنگی هن. ولی حالا میگم که شما اگر خودتون رنگا رو تشخیص میدید بگید. روبی رد خب فکر کنم مثلا میگن قرمز یاقوتی یا همچین چیزی، چون این روبی خودش به معنی یاقوت هست. حالا اگر شکل دیگه میگن بهش تو فارسی شما بنویسید. چری رد در واقع چری آلبالو یا گیلاس هست که همون قرمز آلبالویی میشه. فایری اورنج که من اصلا نمیدونم این چه رنگیه واقعا، مثلا بهش میگیم نارنجی چی آتشین یا یه همچین حالتی، اصلا نشنیدم. بنت اورنج احتمالا مثلا میشه نارنجی سوخته یا یه همچین باز من نمیفهمم. بین این دوتا البته من تفاوتی هم نمیبینم اینم بگم. لمن یلو زرد لیمویی، گلدن یلو زرد طلایی، امرالد گرین که میشه امرالد میشه زمرد و امرالد گرین احتمالاً بهش میگن سبز زمردی دیگه، لابد نمیدونم واقعا. اولیو گرین سبز زیتونی، سکای بلو آبی آسمانی، رویال بلو آبی درباری آبی سلطنتی، نیوی بلو و میدنایت بلو که این دوتا هم یه چیزی شبیه به سرمه‌ای هستن دیگه، آبی تیره‌ای که به سرمه‌ای میزنه. حالا اگه اسمای درسته اینا رو میدونید بنویسید که منم یاد بگیرم، چون نمیدونم من واقعا. در ادامه داریم که when you have something that is primarily one color but with a little bit of another color included, we can use the word tinge. There are two ways to structure the sentence. خب tinge در واقع به اون رنگ غالب میگیم.
یه رنگ قالب داریم و یه چیزی هم توش هست، یه رگه ای از فلان چیز هست. در واقع ما مثلا چه میدونم یه رنگی داریم میبینیم و بعد یک رگه ای ازش هست. ببخشید گفتم رنگ قالب، منظورم این بود که در یک رنگ قالب یک رگه ای از چیز دیگه ای باشه، اونو بهش میگیم tinge. The flowers are yellow with a tinge of pink in the middle. یعنی یه رگه ای از صورتی هم وسطش هست. و یا my cat's fur is light grey with a slight brownish tinge. یه رگه ای توش هست که به قهوه‌ای میزنه. به این صورت. You can also use this form. A color word plus ish. ish رو هم که قبلا یاد گرفتیم دیگه. برای حدودی گفتن یه چیزی از ish استفاده میکنیم. To describe mixes of color. مثلا for example reddish brown. فکر کنم میشه قهوه‌ای که به قرمز میزنه، یه همچین حالتی، یعنی یک طیفی این وسط که اینجا گفته a shade of brown with a strong portion of red. بله. whereas yellowish brown یعنی قهوه‌ای که یه به زردی میزنه، یعنی زرد توش زیادتره، is a shade of brown with a strong portion of yellow. بله. some colors look good together. look good together به هم میان، با هم خوبن. In this case we can say that the colors match. رنگا با هم مچن، با هم کنار هم خوبن. Other colors look terrible together. In this case ببخشید we can say that the colors clash. رنگا با هم نمیخونن رو میگیم the colors clash. When the color of a person's clothes looks good with that person's skin tone یعنی به اون حالت رنگ پوستش. اگه یه لباسی بپوشه که رنگش به پوستش هم بیاد، به skin toneش بیاد، you can say that color suits you. رنگ بهت میاد. و that color looks good on you. پس با این دو روش میتونیم بگیم که آقا فلان چیز بهت میاد، اون فلان رنگ پوشیدی، اون لباسی که پوشیدی با اون رنگ بهت میاد. و همین هست فکر کنم. نه یه ادامه هم داره. Finally, one tip about changing the color of something. در نهایت یه نکته هم بگیم در تو عوض کردن رنگ چیزی. We use the verb paint in most cases. Paint همون نقاشی کردن دیگه. نقش زدن. You paint a house. خونه رو رنگ میکنید. And paint your nails. ناخونتون رو رنگ میکنید. But we use the verb dye for hair and cloth or fabric. So you dye your hair blonde and dye a shirt blue. پس برای رنگ کردن مو یا لباس و پارچه از فعل dye استفاده میکنیم. You dye your hair blonde یعنی موهاتون رو بلوند میکنید و یا dye a shirt blue یه لباسی رو رنگش رو عوض میکنید، آبی میکنید. به این حالت. خب درس پرنکته‌ای بود، به خصوص که اگر بتونید ربطش بدید به درسایی که مرتبط با مثلا لباس هست و مواردی از این دست، خیلی اونجا بهتون کمک میکنه. خب تمریناش رو انجام بدید، حتما سعی کنید فایل صوتی رو گوش بدید و اگر در نهایت سوالی داشتید توی بخش کامنت ها مطرح کنید. تا جلسه بعدی.